عرقه رو میدی؟ بغل در این شیشه عرق هست اونجا، یه ذره توش عرقه. عرق نه عرق که عرق کشمیش. یعنی چی عرق کشمیش؟ اون عرق که میخوریم مست میشیم. اون خورده بودیم با بچه‌ها چند روز پیش، بقیه‌اش مونده اونجا. زرزر نکن. بده بابا مامان. یعنی بده عرقه رو یه ذره بخورم. عرق چیه؟ بده. میگم راستش بده یه کم تاش مونده، بده بخورم. نیلوفر چیه این بگو. عرقه با. بو کن درشو بگو. در ماشینو باز کن. یعنی چی؟ یعنی چی؟ تا این میگم این چیه؟ راستشو بگو. چرا ادا اصول نمیاری؟ من همیشه عرق میخورم. تو عرق میخوری؟ همیشه. بگو صبح تا شب من دارم عرق میخورم. گوه خوردی نیلوفر، راست به من حوصله ندارم ها. این چیه بگو. مامان درشو واکن بو کن. عرق کشمیش. مگه نمیگی شیره کشمیش بخور، خود کشمیشو بخور؟ اونم عرقشه. من بو نمیکنم نیلوفر، بگو این چیه؟ من بدم میاد. چرا میترسی؟ درشو واکن بو کن. نه من